بعد دارن بنویسن آقایون چند تایی که حرف زدن به او چیزی گفتن، به ما گفتن چیزی بگید، گفتیم این مردک، این بچه، این مزلف، این پارچه به سر اصلا قابلیت ندارد مورد خطاب من بشه، چون من برای خودم و این لباسم حرمت قائلم، من اصلا با او حرف ندارم، با رئیس اون سازمانی هم که این مردک ملعون آورده کار ندارم، با اونی کار دارم که در رأس این مملکت به اینا چیزی نمیگه، نه که دوره فرد شب بیاریش، نه که 4000 متر باغا برداشت خود دوباره دعوتش کنید تو خونت بیاریش. من با او کار دارم، اینا که آدمی نیستن من با اینا طرف شم، نه اون یکی و نه این یکی و نه امضا جعل و نه امضا کاری دیگه، اصلا اینا آدم نیستن که با من طرف حرف بزنم با اینا، کار به اینا ندارم، کار به اون بزرگشون دارم، اون حکمرانی که اینا اگه نمیبینی خبر نداری جمع کن برو، کسی بیاد که خبر داره. شما که میگید گر بر سر خاشاک اطلاعاتی داریم که یکی پشه به جنبت، جنبیدن اون پشه عیان در نظر ماست. شما که میگی ما جنمشو داریم از لس آنجلس تو گونی میکنیم میاریم اینجا، پس خبر داری، اگه خبر داری حرف نمیزنی، اول مقصر شخص این آقاست، بعد او را خطاب و عتاب کنی که چرا این مردکو اینجا گذاشتی، چرا دوباره اینا وعده گرفتی، چرا 2 روز دیگه دعوتش میکنیم بیاد برات سخنرانی کنه. خب معلومه شاید خبریه، اینا پشتشون به تو گرمه این غلطا رو میکنن. اگر همین لفظو کسی برای تو گفته بود الان بود، چرا بازی میکنید با دین مردم؟ چرا با اینا برای خودتون بده، ما نصیحت کردیم ایشونا، دوباره هم میگیم اینا برای رفتن خودت داره تصریح میشن، چون وجود مقدس قمر منیر بنی هاشم غضب کند پس گردنی بزنه معلوم نی کجا بیفتید شما. به نفع خودتونه، اینا رو از دور و بر خودت بنداز دور. عزت و آبرو اون عزت و آبرویه که مهدی آل پیغمبر بده، این که 4 تا مزلف پارچه به سر بیان گریه کنن و کرامات برات درست کنن، اینا به درد تو نمیخورد. اول اعتراض ما به شخص حاکم این مملکته، کسی که در رأس حکومت این مملکت. دوم اینا رو بگیر بندازشون بیرون، نگرفتی خب دیگه من چه عرض کنم، خیلی چیزا تو ذهن آدم میاد، معلوم شد که بله